فرید صفری، پژوهشگر در مؤسسه مطالعات انرژی آکسفورد از تورنتو کانادا با ما هستند. آقای صفری، این روزها کارهای زیادی البته از بعضی از کشورهای اروپایی خب بیشتر از این که بیان نیروی هسته‌ای خودشون رو از بین ببرن یا اون رو محدود بکنن، این روزها دارن بیشتر اونها رو تجهیز میکنن. از جمله در همین بریتانیا مسئله بازسازی خیلی مطرحه. چطور هست که آلمان نگاهش فرق میکنه؟ بله، خیلی سوال خوبی مطرح کردیم. 13 کشور از 27 کشور اتحادیه اروپا ادامه خواهند داد به تولید برق از انرژی هسته‌ای و استفاده از اون، اما در آلمان ماجرا طور دیگری است. به واسطه اینکه همکنون در آلمان حزب سبز جزوی از احزاب حاکم یا ائتلاف حاکم هست و این جنبش ضد هسته‌ای در آلمان برمیگرده به دهه 1970 و 80 که شکلگیری همین حزب سبز و در واقع اومدن اونها در قدرت از همونجا شروع شد. یعنی ضد هسته‌ای بودن در آلمان ریشه زیادی داره و ریشه و خیلی در هم تنیده است با سیاست در آلمان و در قدرت، و واسه همین هست که نفوذ بیشتری داشتن، علل خصوص موقعی که گرهارد شرودر در حزب سوسیال دموکرات در سالهای 2000 تا 2005 سر کار بود و در اون موقع با دیدی که یک اتکایی به اون خط لوله‌های نورد استریم و گاز طبیعی روسیه داره برای اون پایداری شبکه، شروع کرد این از رده خارج کردن و با نفوذ همون حزب سبز و جریان ضد هسته‌ای از شبکه خارج کردن نیروگاه هسته‌ای رو که تا امروز ادامه داشته و در فاجعه فوکوشیما در سال 2011 این تسریع شد و دولت مرکل رو هم وادار کرد که این رو تسریع کنه تا به امروز اپریل 15 که آخرین نیروگاه‌های هسته‌ای آلمان هم از رده خارج میشن. در واقع این یک روند تدریجی بوده. وضعیت آلمان متفاوته، خیلی در هم تنیده با قدرت و پارلمان و نیروهای سیاسی بوده و تصمیم گیری ها رو به این سمت سوق داده. اما در کشورهای دیگر، خیلی کوتاه اینو بگم، در کشورهای دیگر با توجه به اینکه در آنهایی که زیربنا رو دارن و دارن ازش استفاده میکنن، با توجه به جنگ اوکراین و اینکه کشورها از گاز طبیعی روسیه تا سال 2027 اتحادیه اروپا میخواد وابستگیش رو قطع کنه، توصیه کردن که ادامه بدن، چون برق تمیزی هم هست، یعنی در وقتی که در حال کار نیروگاه هسته‌ای، و ادامه بدن تا اون جایگزینی گاز طبیعی روسیه و بعد به مرور اون نیروگاه هم خاموش بشه. دقیقاً به نکته خیلی خوبی اشاره کردید. مسئله جنگ اوکراین، قبلا اتکای آلمان به خط لوله نورد استریم. خب برنامه اونها برای تولید انرژی در دراز مدت چیه؟ برنامه آلمان بله دقیقاً. خب آلمان همونطور که در گزارش خوب سیاوش اردلان بهش اشاره شد، تا 2 دهه آینده میخواد به سمت انرژی تجدیدپذیر بره و 80% رو تا 2030 80% برقش رو از انرژی ها و منابع تجدیدپذیر تامین کنه. اما این یک چالش جدی رو روبروی آلمان میذاره به واسطه اینکه منابع تجدیدپذیر نوسان دارن. انرژی بادی همه زمان باد نمیوزه، انرژی خورشیدی در شبانه روز متفاوت تابشش، و این یک نوع ناپایداری در شبکه برق رو برای این کشورهایی که متکی میخوان بکنن در آینده، یعنی چالش بر انرژی های تجدیدپذیر و منابع تجدیدپذیر چینی وارد میکنه. اما باید دید که آلمان با توجه به کنار گذاشتن انرژی هسته‌ای، با توجه به تعلیق پروژه نورد استریم 2 و رفع وابستگیش به گاز طبیعی روسیه، چگونه خواهد توانست که اون پایداری شبکه رو با انرژی تجدیدپذیر و منابع تجدیدپذیر در 1-2 دهه آینده برقرار بکنه. اگر آلمان پیروز بشه، یک پیروزی بزرگ نه فقط برای آلمان بلکه برای تمام دنیا خواهد بود که الگویی خواهد بود که نشان خواهد داد که نگرانی‌های زیادی که از انرژی‌های تجدیدپذیر امروز مطرحه دیگه خیلی محلی از اعراب نخواهد داشت و با کمک هیدروژن و منابع ذخیره‌ساز انرژی که میتونن به اون پایداری شبکه کمک کنن، و آلمان خیلی سرمایه‌گذاری زیاد و کلانی روش کرده، اگر آلمان پیروز بشه این یک پیروزی برای همه جهان به نظر من خواهد بود و خواهند تونست آلمان رو الگو قرار بدن و در مسیر حرکت به سمت انرژی‌های تجدیدپذیر سرعت ببخشن و بتونن گام بهتری بردارن. خیلی خیلی ممنونم از شما آقای صفری. فرید صفری، پژوهشگر در مؤسسه مطالعات انرژی آکسفورد از تورنتو کانادا با